درباره اولیاء الله سبحانه و تعالی می فرماید الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون الذين آمنوا و كانوا یتقون. آگاه باشید اولیای الله، دوستان الله کسانی هستند که اونها ترس ندارند بجز از الله و هرگز غمگین نمیشن و ایمان دارند به الله و همیشه تقوا را پیشه میکنند. همین 4 صفت الله سبحانه و تعالی در قرآن گفته ما برش ایمان داریم، باور داریم. اینمی 4 صفت کسی داشت ما میگیم که اینمی اولیای الله است. اما این کسایی که مردم ما و شما اولیاء الله معرفی کردین که یکی بیتونبان مردم دم دعا میکنه و مردم میره دست پایش میبوسه، یکی با دروغ صدها معجزه را از خود پیش میکنه، یکی میگه که ما علم غیب دارم، یکی میگه بیای دستای ما ببوسی، پای ما ببوسی، یکی میگه ما بخت دخترها را باز میکنم، یکی میگه ما مال گم شده فلانی را پیدا میکنم. بازی را اولیاء الله معرفی میکنن و این کسایی که هزاران تا مرید دارن شب و روز او را چاپیکاری میکنن و شب و روز در خدمتش هستن، یا را ما اولیاء الله نمیگیم. نماز را نمیخوانند، در جماعت اشتراک نمیکنند. چرا؟ میگه قلب خود پاک کو. ما اولیای الله هستیم، قلب ما پاک است. اولیای الله همین 4 ویژگی را که الله سبحانه و تعالی گفت می داشته باشن. غمگین نمیشن، از کسی نمیترسن بجز الله، تقوا می داشته باشن، پرهیزگاری می داشته باشن، بعد هم با الله ایمان می داشته باشن. این چطوری ایمان است که اینا در نماز جماعت نمیرن؟ این چطوری ایمان است که نماز نمیخونن؟ میگن ما با نماز اینها عمل ظاهری است، از ما که از ما باطنی اعمال ماست، ما قلب‌های خود صاف میکنیم، ما قلب‌های خود پاک میکنیم. همین ایمان است، همین تقوا است. اینا نه تنها که اولیای الله نیستن، اینا دشمنای الله هستند. اینها نه تنها که اولیاء الله نیستن، اینها کسایی هستند که طاغوت هستند، مردم رو به عبادت دعوت میتن. ما در تعریف طاغوت گفته بودیم هر کسی مردم به عبادت خود دعوت بده و دعوتی که میکنه چی کنه؟ راضی باشه. همین طاغوت هست. عالمی ها راضی نیستن، 5 نفر برشان سجده و رکوع میکنه، اینا نشسته هستن خوشحال همیشن، در حالی که الله متعال درباره اولیای خود گفت که 4 ویژگی را باید داشته باشه. الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون الذين آمنوا و كانوا یتقون. خلاص همین صفات داشت اولیای الله است. ما چرا قبول نداریم؟ باور داریم، ایمان داریم به اینمی صفات و ویژگی که الله برای ما و شما بیان کرده. ایمان داریم، باور داریم و هر کسی که اینمی صفات و ویژگی داشت، هر مؤمن که اینمی 4 صفات ویژگی را داشته باشه، اینمی اولیای الله است، اینمی دوستای الله است. هر کسی که خلاف اینمی بود که خدا اولیا معرفی کرد، بازو اولیای الله نیستند، دشمنای الله هستند. مطلقی